دخترا های دخترا وای دخترا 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 های دخترا شما هستین بی وفا دخترا های دخترا شما هستین بی وفا بر وصفتان شعر نوشت شاعر امان الله بر وصفتان شعر نوشت شاعر امان الله بی وفا های بی وفا وای بی وفا داد بی وفا بی وفا های بی وفا وای بی وفا داد بی وفا درست از غریب هستیم ولی شما را دوست داریم درست از غریب هستیم ولی شما را دوست داریم جز از شما های بی وفا کس دیگر نداریم جز از شما های بی وفا کس دیگر نداریم بی وفا های بی وفا وای بی وفا داد بی وفا بی وفا های بی وفا وای بی وفا داد بی وفا ما بچای بیچاره هست مرجا هواره ما بچای بیچاره هست مرجا هواره وقتی که عاشق میشیم نداریم دیگر چاره وقتی که عاشق میشیم نداریم دیگر چاره دخترا های دخترا وای دخترا داد دخترا دخترا های دخترا وای دخترا داد دخترا شاعر امان الله جان وصف کردم بیان شاعر امان الله جان وصف کردم بیان چقدر جفاکار است دخترای افغانستان چقدر جفاکار است دخترای افغانستان بی وفا های بی وفا وای بی وفا داد بی وفا بی وفا های بی وفا وای بی وفا داد بی وفا از اول چشمک زده شما را عاشق میکنه از اول چشمک زده بچه را عاشق میکنه وقتی که عاشق شدن از اون جدای میکنه وقتی که عاشق شدن از اون جدای میکنه دخترا های دخترا وای دخترا داد دخترا دخترا های دخترا وای دخترا داد دخترا بی وفا های بی وفا وای بی وفا داد بی وفا بی وفا های بی وفا وای بی وفا داد بی وفا بی وفا های بی وفا وای بی وفا داد بی وفا بی وفا های بی وفا وای بی وفا داد بی وفا سلام علیکم شنوندگان عزیز و شنوندگان محترم این ترانه دلشکسته دلنشین را که میشنوین با وصف دخترای بی وفای افغانستان خوانده و سروده شد از دخترای افغانستان شکایت کرده شعر نویسنده شعرم شاعر یگانه ما شاعر امان الله جان دلشکسته بهارکی می باشد و البته شما هم همین قسم شعرها و ترانه و آهنگای دلنشین را اگر فرمایش بدهید با شاعر امان الله جان دلشکسته بهارکی ارتباط بگیرید شماره واتساپ شاعر امان الله جان دلشکسته بهارکی 2098 99 22 97 62 34 فراموش نکنین دوست